بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند. برادرای محترم، درس امروزی ما به ادامه درس‌های قبلی یا گذشته است. یعنی البته ویدیوی بخش پنجم از ویلن از برادرای عزیز که ما در ویدیوی گذشته البته عیارسازی و کنفیگریشن به حساب ویلن ها را و همچنان به حساب انفارمیشن راجع به ترنگ لینک و اکس لینک هم برادر عزیز ما و شما کار کردیم و همچنان راجع به رنج کار کردیم که چطور بتونیم یک رنج شامل یک برادر عزیز ویلن بسازیم و آیدنتیفای و معرفی کنیم. موضوعی را که برادر عزیز امروز ما البته در نظر گرفتیم که پیش میریم به ادامه درس های گذشته و پرزنتیشن است که برادر راجع به بعضی از برادر عزیز نوعی از ویلن ها و نوعی از امی سیستمی که ویلن ها برادر عزیز تنظیم میشه، با کدام رقمی که برادر عزیز دیتا یا ترافیک در شبکه عبور و مرور میکنه، یعنی نوعی از انکپسولیشن هایش به شکل عمیق‌تر و واضح‌تر ما و شما میخوانیم که در اینجا پرزنتیشن البته آماده است و برادران دیسکس میکنیم. عنوان ما از برادر عزیز فریم تگینگ. برادر عزیز فریم تگینگ در حقیقت یعنی یکی از برادر عزیز متدولوژی یا یکی از ترمینولوژی هایی است که در سیستم های ویلن ای صورت میگیرن. یعنی می که برادر عزیز ما و شما خو معلوم دار است، اطلاعات ما و شما خو ترو 7 لیر که ما و شما خواندیم و سای مدل برادرای این لیرها دیتاهای ما و شما چی میشه؟ انکپسولیت میشه. آفرین. یعنی موضوع در اینجا چیز برادرها و دیتا فرض مثال به می شکل پکت و فریم و سیگمنت و برادر عزیز به این سیستم انکپسولیشن میشه. یعنی می که فریم تگینگ هم برادر عزیز در حقیقت برای ما یعنی میتونه که اینمی ویلن ها را به شکل درستر و خوبتر نوعی از امی متدولوژی و نوعی از انکپسولیشن هایشان که با چی رقم فریم ها برادر عزیز سند و ریسیو یا ترانسلیت یا ترانسمیت میشه. میگه can create VLANs to span more than one connected switch. فریم تگینگ برادرها یک گفتیم ترمینولوژی یک سیستم است که ویلن ها را یعنی در حقیقت زمینه ازی را ایجاد میکنه که ما بتانیم یعنی یک ویلن برادر عزیز بتانیم فرض مثال با سویچ های مختلف، با سیگمنت های مختلف و با نتورک های مختلف دیگه با هم چی بسازیم برادر عزیز؟ کانکت بسازیم. host are unaware of VLAN. host ها بلمون برادر عزیز یعنی مطلب ازی که فرض مثال از او ویلن ها یعنی امی هوستایی را که ما و شما آیدنتیفای میکنیم یا هوستایی را که برادر عزیز ما و شما در حل ویلن مشخص میکنیم یا برادر عزیز تنظیم میکنیم، یعنی یک ویلن نسبت به ویلن های دیگه یعنی برادر عزیز نمیتونن که اینا با هم کمیونیکیشن یا ارتباط برقرار کنن، یعنی ناخبر هستن، یعنی با خبر نیستن، unaware of VLAN. بس بالکل when host A create a data unit and reaches switch خود متوجه باش. The switch adds a frame tagging to identify the VLAN. فریم تگینگ گفتیم یک ترمینولوژی یک متدولوژی است که برادرای عزیز اینمی در امی ترانسمیشن به حساب اطلاعات وقتی که از یک ویلن به ویلن دیگه انتقال میشه در اینجا استفاده میشه و بخصوص به خاطر آیدنتیفای نمودن خود اونم هست است. مثلا یکی از هست های A مثلا میگه when host A create a data unit and reaches switch, the switch adds a frame tagging to identify the VLAN. یعنی یک شفر واره برش بگیم فریم تگینگ، یعنی یک فرض مثال برش یک فریم تگینگ موضوع علاوه میکنه که تو ویلن رو چی کنه برادر عزیز با مو سویچ آیدنتیفای کنه، معرفی کنه. فریم تگینگ is a method گفتم نه براتون a method to identify the packet belongs to a particular VLAN.
یک متدولوژی است، یک ترمینولوژی است، یک تکنیک است که یک ویلن برادر عزیز چی میکنه برادر عزیز؟ یعنی مطلب از این که در یک ویلن یعنی پکت که با کدام ویلن که با حساب تعلق میگیره یا فرض مثال به مو باید فاروارد شد او رو چی میکنه؟ فاروارد میکنه. خلاصه ریچز یعنی انتقال برادر عزیز یک پیام یک پکت از یک ویلن به ویلن دیگه یا از یک سویچ به سویچ دیگه که ویلن های مختلف داره کلش سیستم فریم تگینگ است که یک نوع متدولوژی یک نوع سیستم است که داخل خود سویچ صورت میگیره که بتونه با یک سیستم خوب فرض مثال پکت انتقال بده از یک ویلن به ویلن دیگه و خاص به خاطر identify the packet belongs to a particular villain به خاطر معرفی اونم پاکت یا مو دیتا یا مو انفارمیشن که فرض مثال تعلق به کدام ویلن که میگیره. پس each switch that the frame reaches must first identify the villain ID from the frame tag. مثل یک identification number مثل یک ID number برادر عزیز identify میشه. یعنی هر سویچ که بهش برادر عزیز یک فریم میرسه او یعنی بیس آن از یک ویلن برش میرسه اما فریم دیکینگ کارش اینه میست که چی میکنه برادر عزیز به هر کدام از او یک آیدی نمبر یا یک آیدنتیفیکیشن نمبر چی میکنه مشخص میکنه تا ای که تفکیک شود فریما تا ای که تفکیک شود پکتا تا ای که او خوبتر و درستتر برادر عزیز چی شود انتقال صحیح صورت میگیره. It finds out what to do with the frame by looking at the information in the filter table. و بعد از او برادر عزیز مقصد از این پیام برای ما و شما چی میکنن؟ واضح میشه. It finds out what to do with the frame by looking information in the filter table. یعنی خب معلوم داره برادر عزیز فیلتر تیبل ما و شما یعنی فرض مثال مک تیبل یا مک آدرس تیبل داریم برادر عزیز که تمام انفارمیشن ها تمام معلومات ها ویلن ها و پورت ها و فیزیکال کلش به داخل از چی میشه آیدنتیفای میشه و بعد برادر عزیز چک میشه و تیبل فیلتر تیبل چک میشه که فرض مثال بعد از فرض مثال پیدا نمودن از این پکت برادر عزیز معلومات انفارمیشن از این بررسی میشه که ای باید چی شود با کجا انتقال بیفته با کدام آدرس فاروارد شود با کدام پورت ای باید چی شود سند شود. یکی از موضوعات بسیار اساسی میگه once the frame reaches an exit to an access link matching the frame's VLAN ID the switch removes the VLAN identifier. گفتیم خب اینا برادر عزیز به اساس آیدی مثل عزیز که برادر قم مثلا فرض مثال خودت در یک جای در یک هتل میری مثلا قبل از اینکه یک هتل بسیار بزرگ است که مثلا بسیار مردمای فرض مثال کسایی میان که یعنی فرض مثال از هر نگاه بالا هستن یعنی مطلب از اینکه یک هتل بسیار سکیوریتی بالا داره قبل از اینکه به هتل بری برای تو یک آیدی داده میشه برای تو که میگه برادر قل اگر میخوای که در هتل تو داخل شوی اینی آیدی یا ای کارت پیش تو باشه اگر وی آیدی کارت تو با می آیدی کارت هایی که ما داریم سر خورد یعنی درست بود برادر بر تو اجازه است که تو داخل چی شوی داخل از این هتل شوی اگر سر نخورد برادر خان چی هست یعنی اگر مچ کرد تو میتونی که داخل از هتل بودی بری اگر مچ نکرد اونم قانونش هست اجازه نمیده داره دراپ میکنه به می شکل برادر میگه once the frame reaches an exit to an access link matching the frame's VLAN ID وقتی که برادر عزیز اینمی فریما برادر عزیز باز دمو اکسس لینک مخصوص میرسه یا دمو لینک مخصوص میرسه یا دمو آدرس مخصوص میرسه او با مو ویلن آیدی چی میشه برادر عزیز چک میشه می پکت با مو ویلن آیدی مخصوص خودمو سویچ که اگر برادر عزیز مچ کرد the switch removes the villain identifier و اگر مچ کرد بعد از او برادر عزیز آیدی فرض مثال چی میشه او انا پکت موفقانه چی میشه ترانسمیت میشه اگر مچ نکرد چی میشه برادر عزیز دراپ میشه یعنی موو میشه یعنی بعد از او باز وقتی که مچینگ صورت گرفت باز
برادر عزیز بازی آیدنتیفایر چی میشه برادر عزیز؟ پس ریموو میشه. بازی اما تو یک ترمینولوژی است که پس چی میکنه؟ ریموو میکنه ای آیدی را با پس و آیدی بعد دیگه بدل میکنه. یعنی موضوعی است برادر عزیز که این یک ترمینولوژی، یک سیستم است، یک متدولوژی است که برادر عزیز اینا را بالعموم به داخل سویچ ها چی میشه برادر صورت میگیره، بخصوص وقتی که ما و شما دو و یا بیشتر از دو سویچ با هم وصل بسازیم و ویلن های مختلف به داخل از اینا ایجاد کنیم یا ای که کرییت. این موضوع مهم است. سوال باشه برادر عزیز. برادر ما خبر شما گفتیم هم در اوایل هم و در اینجا هم راجع به ما گفتیم که اطلاعات ما و شما وقتی که گفتیم که یک سویچ به سویچ دیگه یا به داخل خود سویچ امی اطلاعات ما یا عملی سویچینگ را که ما انجام میدیم زیر دو متدولوژی یا زیر دو عملی انکپسولیشن صورت میگیره. انکپسولیشن هم دو نوع است، یکی ما و شما گفتیم ISL است، یکی هم 802.1n است که ISL یا انتر سویچ لینک برادر عزیز نوعی از انکپسولیشن است و یا 802.1n یا هم نوعی از انکپسولیشن است که ما بر شما اینا را آیدنتیفای کردیم و مشخص کردیم. که برادر فریم تگینگ هم متد فریم تگینگ برادر بیسون اینمی دو برادر عزیز متد صورت میگیره. یعنی اینمی نوع انکپسولیشن ها اینمی نوع انکپسولیشن ها یعنی منظورش ای با اون نوعی که در سابق خوانیم کدام فرق نداره. اینمی کار است که فرض مثال وقتی که ما و شما فرض مثال سویچ ها را چندین سویچ ها را با هم ارتباط میدیم، وقتی که بین از اینا ترانسمیشن یا فرض مثال انتقال صورت میگیره، فرض مثال شما انتخاب میکنید که چی یک نوع انکپسولیشن صورت بگیره، ISL صورت بگیره یا 802.1n یا .1q برادر عزیز. اینا نوعی از انکپسولیشن است. میگه there are two frame tagging methods. دو نوع فریم تگینگ، یکی ISL inter switch link، یکی هم IEEE یا 802.1q. اول راجع به inter switch link یا ISL چیزی گفتم. میگه proprietary to Cisco switches and used for fast Ethernet and gigabit Ethernet links only. برادر نوعی از ISL برادر عزیز یعنی نوعی از ISL متد شما در او اوقات در او وقت استفاده میکنین وقتی که شما برادر عزیز بین دو و یا بیشتر از دو سویچ توسط فاست ایترنت یا توسط گیگابیت ایترنت برادر عزیز پورت ها را با هم وصل کرده باشه. یعنی هر وقتی که شما برادر عزیز فاست ایترنت ها را با هم ارتباط دادین و یا یک گیگابیت اینترنت ها را یعنی دو سویچ توسط فاست اینترنت یا توسط گیگابیت اینترنت با هم وصل دادین، یعنی در اون حالت شما بهتر است که از نوع اینتر سویچ لینک انکپسولیشن یا متد فریم تگینگ استفاده کنید. و یکی از ISL یکی از برادر عزیز یکی از متدهایی است که زیادتر در سویچ های سیسکو پریوریتی بالا داره و مورد استفاده قرار میگیره. IEEE 802.1q یک نوع انکپسولیشن است که توسط هم یک نوع متد است که برادر عزیز زیر استاندارد کمپانی IEEE را انشاءالله انفورمیشن دارین که IEEE یا International Electronics Engineers صحیح است نه انشاءالله. در حقیقت یعنی تمام استانداردهایی که ما شما داریم فرض مثال فاست ایترنت است یا فرض مثال ایترنت است یا پورت است، اینا کل از اینا زیر همین استاندارد چی میشه تنظیم میشن، یک کمپانی مخصوص است. created mega by the IEEE as a standard method for frame tagging. به خاطر همین فریم تگینگ یا همین تصفیه یا برادر عزیز نوعی از همین برادر عزیز فیلتر نمودن چی است؟ فریم های است که برادر عزیز ما شما چی میکنیم انجام میدیم در سویچ. It actually inserts a field into the frame to identify the VLAN. Insert field into the frame to identify the VLAN. به خاطر آیدنتیفای نمودن برادر عزیز ویلن، یعنی اینا از ترمینولوژی استفاده میکنه، یعنی از سیستم استفاده میکنه
که یعنی مطلب از این است که یک چیز دومی را یعنی اد میکنه در فریم تا ای که او را ایدنتیفای کنه یا معرفی کنه در چی برادر عزیز؟ با ویلن. inserts a field into the frame to identify the villain. یعنی فیلد برادر عزیز یا مشخص برادر عزیز اونمو مخصوص فرض مثال پورتی که از یا ترو کدام سورسی که فرض مثال ای ترانسمیت میشه او بیسان فریم چی میشه برادر عزیز؟ یعنی مطلب ازی که یک جا میشه و identify the villain و villain identify میکنه. if you are thinking between a Cisco switch link and a different brand of switch you have to use 802.1q for the trunk to work. وقتی که دو یا بیشتر از دو برادر عزیز سویچ های سیسکو را با سویچ های مختلف دیگه صحیح است نه؟ A Cisco switch link and a different brand of switch صحیح است نه چرا؟ یعنی ما و شما در این برادر عزیز دیسکس کرده بودیم صحیح است عیناً چیز فرق نداره چرا به خاطر از این برادر ها میشه که ویدیوهای سابقه را اینا دیسکس کردن که نگوین در اینجا چی بایسا 802.1 و 802.1q هر دوش برادر یک نوع متدولوژی انکپسولیشن چیز فرق نداره که در اینجا ما براتون گفته بودیم ISL یا inter switch link it is used to connect Cisco switches with other switches و 802.1n یا .1q it is used to connect Cisco switches with different other switches یعنی ISL کس برادر عزیز یا نوع اینتر سویچ لینک وقتی که ما شما بین دو و یا بیشتر از دو سویچ های سیسکو سیم سیسکو کل سیسکو این طرف هم سیسکو طرف هم کل سویچ های سیسکو باشه از یک نوع انکپسولیشن استفاده میکنه. اما 802.1q یا .1n اینا از نوع متدولوژی یا نوعی هستن که ما میتونیم سیسکو سویچ با دیگه سویچ های از کمپانی های مختلف دیگه برادر عزیز چی کنیم؟ وصل وقتی که ساختیم باز نوی از متد فریم تگینگ برادر عزیز ما شما IEEE 802.1q را انتخاب میکنیم .1q یا .1n اینا نامش برادر از طرف همین کمپانی مشخص یا آیدنتیفای سوال باشه برادر که در اینجا برادر عزیز برای ما شما آیدنتیفای و مشخص در اینجا برادرها به خاطر خوبتر و درست فهمیدن ISL در اینجا برای ما یک سناریو را کار کرده که شما را توجه میتیم به می سناریوی مخصوص میگه ISL trunks enable VLANs across a backbone enable VLANs across a backbone برادرها ما خب معلوم دار است در وقتی که برادر عزیز ما دو یا بیشتر از دو سویچ ها با هم وصل می سازیم بازم یکی از سویچ ها من حیث بکبون یا سویچ مرکزی انتخاب میکنیم در هر چیز چی در راوتر باشه چی در سویچ باشه چی در برج باشه چی در هب باشه ما یکی از اونا را من حیث بکبون یا مرکز برادر انتخاب میکنیم میگه ISL trunks enable VLAN across a backbone که ما بلمون برادر عزیز وقتی که دو یا بیشتر از دو سویچ های برادر عزیز سیم یک کمپانی مثل سیسکو باشه برادرها وقتی با هم وصل می سازیم پس این خودش یک نوع ISL تگینگ برادر عزیز برای ما شما ایجاد میکنه یا انتر سویچ لینک تگینگ متد است برادر عزیز که بین دو یا بیشتر از دو سویچ در اینجا برادر عزیز برای ما شما بعضی از موضوعات گفته سعی کنید در اینجا دو سویچ ما داریم یکی این سویچ است یکی هم است که برای ما میگه VLAN tag add by incoming port و VLAN tag strap by forwarding port یعنی مطلب عزیز است برادر عزیز که در اینجا یعنی ما سویچ ها را با هم چی کردیم برادر عزیز وصل کردیم و inter switch link carries یعنی ISL carries VLAN identifier خاص به خاطر enemy identifier یا معرفی نمودن چی از برادر عزیز امی فریما بین ویلن ها است که
تا ویلن ها با هم چی شود برادر عزیز؟ یعنی آیسل خودش یک نوع متدولوژی است که چی میکنن برادر عزیز؟ ویلن ها را با هم آیدنتیفای میکنن رو یک مچینگ آیدی که با هم مچ کنن. که برادرها در اینجا موضوع ای سویچ هم دارای 3 هست است و ای سویچ هم دارای 3 هست است. کی را ویلن تگ added by incoming port، یعنی مطلب ازیه که یعنی ما و شما اینا را فرض مثال در یک ویلن مخصوص آیدنتیفای میکنیم، اینا را در یک ویلن مخصوص برادر عزیز چی میکنیم؟ آیدنتیفای میکنیم. و روابط از اینا یا ارتباط از اینا ترو برادر عزیز ترنک، یعنی ترو ترنک برادر عزیز لینک فعال میشه که ما بتونیم از یک سویچ به سویچ دیگه و از سویچ دیگه به سویچ دیگه چی کنیم برادر عزیز؟ فاروارد کنیم انفارمیشن. صحیح است نه جورا؟ که در اینجا برادر عزیز نوعی از ترانسمیشن رو برای ما چی کرده؟ انتقال داده. که در اینجا سعی کنیم برادرها اینجا رنگ صاف داریم، رنگ آبی داریم و رنگ یک چیز پسته‌ای رقم دیگه همونطور یک چیز سبز میگیریمش. خیره میریم برادرای عزیز که اینا به شکل تنظیم شدن، یعنی مطلب ازی است که ویلن تگ added by incoming port، که یعنی مطلب ازی که اینا فرض مثال ترو خب معلوم دار است که بین از اینا همی پورتای سویچ من حیث incoming پورتای را میکنه که ما و شما چی میکنیم؟ با اساس از او ریسیو میکنیم پکت انفارمیشن ریسیو میکنیم incoming پورت. و فارواردینگ پورت برادر عزیز پورتی است که ما ترو از او انفارمیشن فاروارد میکنیم. incoming ریسیو میشه، فارواردینگ چی میکنه برادر عزیز؟ فاروارد میکنه چی را برادر؟ امی انفارمیشن و اینمی ترافیک بین دو و یا بیشتر از دو سویچ است. پس برادرای محترم خاصتا برادرای ISL تگینگ ما اوقات استفاده میکنیم وقتی که گفتیم دو و یا بیشتر از دو سویچ های سیسکو را با هم وصل بسازیم و در هر کدام از اونا ویلن های ما و شما آیدنتیفای داشته باشیم. مثلا فرض مثال ویلن رد بلو یا بلک دوام داریم، رد بلو بلک دوام داریم. باز نوعی از ISL ترنگ میتونه برادر عزیز یک آیدنتیفیکیشن خوب بین از اینا برقرار کنه. Mega perform with E is ISL header not seen by client. یعنی برادر عزیز هیدر توسط یا عنوان توسط کلاینت ها آیدنتیفای یا معرفی نمیشه یا دیده نمیشه. effective between switches and between routers and switches. یک راه خوبه برادر عزیز به خاطر چی است؟ یعنی یک راه خوبه به خاطر انتقال و به خاطر ترانسمیشن برادر عزیز چی است؟ اینمی برادر عزیز کمیونیکیشن یا ترانسمیشن است که یعنی مطلب ازی که effective between switches and between routers and switches. یک راه خوبه، یک راه مؤثر به خاطر به حساب بین راوترها و سویچ هایی که سیم زیر یک کمپانی باشه برادر عزیز خوب است و درست، یعنی مطلب از یک متد خوب است ISL. صحیح است انشاءالله. در اینجا برادرها البته دلیل سیستم تنظیم دهی یا کنفیگریشن البته ترانک برای ما گفته که ما چطور بتونیم یکی از پورت ها را ما من حیث ترانک پورت انتخاب کنیم و همچنان برادر عزیز لینک ترانک لینک چطور برادر بین دو و یا بیشتر از دو سویچ ما چی کنیم؟ کرییت کنیم، ایجاد کنیم و یا ای که آیدنتیفای بسازیم. صحیح است انشاءالله. خب برادرای محترم انشاءالله که سرجم کنفیگریشن و ایارسازی ترنگ پورت ها را و ترنگ لینک ها را و همچنان ایارسازی به حساب بین دو و یا بیشتر از دو سویچ های سیم و دیفرنت سویچ ها را انشاءالله کل از اینا را با همه متدولوژی ISL و همچنان 802.1n یا .1q انشاءالله در ویدیو در درس های آینده برادر عزیز فراموش نکنین. امروز فقط همه موضوعات اساسی بود که ما دیسکس کردیم. انشاءالله عملی از اینا را در ویدیوهای بعدی فراموش نکنین.
درس امروزی ما، ویدیو امروزی ما دمیجه به پایان میرسه. تا درس ها ویدیوهای بعدی شما را به خدای پاک میسپاریم. شاد و موفق کامیاب باشین و من الله توفیق.